باران اینقدر اشک ریزاندی؟ شبها و روزها به آرام اشک ریزی میکنی؟ یا چون منی عاشق معشوقت را گم کردی؟ یاد و فراق تو را محزون و گریان کرد. تیرزه دلم را با انگشتانت چون سفتی دوتار میزنی. گویا دل پارا پارا شده مرا بسمیل میکرده باشی. ناله قلبی مرا تو احساس میکنی و خود هم با من هم آواز فیغان داری. تو اسیر و اسرار من بخبری باران. غم دل من حس میکنی و اشک میریزی. اشکی شور و غمالود مرا از رخساره دغل شده چون زمین های به آبی شور میشویی. اشک ریزی من در دست حسیات است. از آنی تو چی؟ لیکن تو هم کرمی آسمانی. اختیار تو در دست آسمان است. تو امید یگانه دهقان در وقت کشت و کار. تو اشک ابری سیاه و سفیدی. باران تو با شدت میریزی. فکری باز ایستادن را نمی کنی. توی باران نسخه عشق در باغ بهارانی گلچین شدن درد در دست توست. با اشک‌های به آخرت چند غبار گل و میسه ها را می شویی. گویا دل مرا هم از غم و غصه تازه می کنی. نه، ولی افسوس در دل من غبارها وجود دارد که با سیلاب تو حتی با جاله تو شسته نمی شود. این داغ دل داغ عشق و سرسان و سرگردانی من است. کنی بگو داغ دل لاله را هم شسته نمی توانستی کو؟ نه، چون که این امکان ناپذیر است. داغ دل داغ یک عمره چو مهر است. عصرهای زیاد است که داغ دل لاله را می شویی و ولی نمی توانستی که تازه کنی، چون که این داغ عشق ناکام است. داغ عشق را فقط حکم عالی می تواند روی پوش کند. بارانی نیسان باریدن گیر. اشکی من و تو هم آمیخته گردند و دشمنانم اشک ریزی مرا پی نبرند. با قطره های سردت تن و جسمی مرا شسته سرد بکن تا اغیار از تب داشتنی من بیخبر ماند. من نمی خواهم که دشمنانم ضعیفی مرا پای برند، چون که من همیشه با سری بلند قدم می مانم. از هیچ چیز نمی ترسم. از رد و برق تو هم، از قطره سردی تو هم. تقدیر درد در دست توست. باران گاه گلزار می کنی و گاه جالزار. باران تو همدم و همسازی منی. با سوز و گداز برق پاشی می کنی. انا گوش کن چه خیل آوازی جرنگداز دارد آسمان. این آوازی برق نه، این آوازی قلبی من است که فیغان دارد از غم و عشق و از غم یار. باران من از تنها بودن میترسم که من هم باز از اشک ریزی بسیار با ابر مبدل نگردم، یا اینکه با اشک ریخته خود غرق نگردم. هرچی باد قسمت من هم همین بوده است. من راضیم که با ابر یا با قطره باران مبدل گردم. با بلندی های پرواز کنم، با دوری های دور روم و او را فراموش کنم و نبینم. آن یاری گم گشته ام را عموما در یاد نکنم. میلش مرا برق جاهل پاره پاره کند. دل خودترک مرا اما به دست بیوفا رساند، تا که او بیوفای من بداند که من تا آخر عمر او را دوست می دارم و دوست می داشتم. فقط تنها نه، من از تنها بودن می ترسم. بیا باران، بیا باز من و تو تنها ماندیم. باز یک ناله و صد فیغان و باز اشک ریزی های به آخر. نم و باران چو یادت کرد یادت می کنم. برگ گل چون بوی تو آورد یادت می کنم. درد عشقت مرد بود و قسمتت نامرد بود. من به قصد قسمتی نامرد یادت می کنم.